دوستان سلام. یک چند دقیقه کوتاه قبل از اینکه ویدیو رو ببینید، ما داریم بعد از 5 هفته یک ویدیو در سبک معمول بی پلاس منتشر میکنیم. ویدیو قبلیمون اون ما و کابوس این روزها با اینکه حرف خاصی نداشت خیلی بازخورد گرفت از کسانی که دیدنش یا خیلیایی که ندیدنش یا چند دقیقه یا چند ثانیه‌اش رو دیدن. من خیلی یاد گرفتم از نظرهایی که دربارش داده شد، بسیار یاد گرفتم. بیشتر متوجه شدم که واقعا روزگار سختی رو داریم میگذرونیم. ما همزمان که داغدار مصیبت یک کشتار بی سابقه هستیم که هنوز ابعادش رو نمیدونیم، اضطراب سنگین یک آینده نامعلوم هم واقعا غرقمون کرده و خیلی خیلی شرایط سختیه. باعث دلگرمی بود که تعداد بسیار بسیار زیادی برام نوشتن که اون چیزی که در دلشون و در ذهنشون هست شبیه اون چیزی که از من شنیدن. بسیار باعث خوشحالی بود که اون حرف اصلی که اونجا زده بودم و ای کاش اصلا دیگه بقیه حرفا نمیزدم، فقط همون حرف اصلی رو میزدم، اون حرف انقدر بازتاب مثبت داشت و این تعداد از شما مخصوصا از مخاطبای همیشگی که عادت دارن به صحبت کردن من و ماهی چند ساعت دارن ویدیوها و پادکست های ما رو میبینن و میشنون و اینها، از این نظر دست کم مثل من فکر میکنن که ما باید بیشتر از اینها حواسمون به روابطمون با هم باشه و از اونها پاسداری بکنیم و تلاش بکنیم که نگذاریم حرف زدن سخت بشه. امروز حرف زدن با هم برامون سخت بشه، گفتگو سخت بشه و بعد یک پل‌های خراب بشه بینمون که فردا و پس فردا دیگه نتونیم راحت کنار هم زندگی بکنیم. این که درباره اینا هم نظر هستیم یک بخش زیادی، یک گروه بزرگی، خوبه، خیلی مثبته، هرچند محقق کردنش واقعا در این شرایط سنگین روانی حرف دیگری است، حرف کاملا متفاوتی است، ولی همین حدش هم به نظرم جای دلگرمی داره در این وضعیت، مخصوصا که همینطور که گفتم پیغام‌های همدلانه واقعا زیاد بود از کسانی که با همه حرفایی که زدم هم موافق نبودن. طبعا خود اون ویدیو هم چند تا اشکال داشت. بزرگترینش این بود که خیلی طولانی بود. اینجا سعی می‌کنم خیلی کوتاه‌تر بگم، روشن بگم که اون جایی که گفتم که کاری از ما بر نمیاد درباره همون مهمترین موضوع بود، همونطوری که اونجا هم گفتم درباره مهمترین موضوع که به نظر من حمله ترامپ، حمله آمریکاست. کاری فکر می‌کنم که در این لحظه دیگه از ما بر نمیاد. ما از معادله خارجیم، من اینطوری میبینم. در خیلی زمینه‌های دیگه، خیلی کارهای دیگه از بسیاری برمیاد که حتما هر کسی داره به تشخیص خودش و در حد توان خودش انجام میده. از جمله کاری که ما در بی پلاس فکر میکنیم ازمون برمیاد اینه که این کاری که فکر میکنیم معنی داره، برای ما معنی داره، برای یه گروه بزرگی هم معنی داره، این کار رو دیگه حالا به هم شکلی که میتونیم با همه دشواری هایی که داریم و بچه‌ها دارن ادامه بدیم. اون ویدیو بیان ناامیدانه‌ای هم داشت. اون ویدیوی ما و کابوس این روزها خیلی صادقانه بود حقیقتشو بگم، ولی من اگر میدونستم که اینقدر میخواد دیده بشه با احتیاط بیشتری صحبت میکردم و در بیان حس خودم محتاط‌تر میبودم و حداقل ویدیو رو با آرزوی روز بهتری تمام میکردم. متاسفانه این کار نکردم، این اشتباه بود. دوباره به خودم یادآوری میکنم اینجا که ما وسط یک فاجعه بزرگ هستیم که هنوز تمام نشده، ادامه داره و حواسمون باید باشه که اگر که تسلایی به این غم بزرگ هم نمیتونیم بدیم، سعی کنیم که زخمی به هم نزنیم. بریم ویدیو رو ببینیم. با آرزوی روزهای بهتر برای ایران و برای ایرانیان این هفته ما ویدیو رو منتشر میکنیم و دیگه تا هفته بعدم برنامه‌مون اینه که منتشر کنیم تا حالا ببینیم که چی پیش میاد. چین و آمریکا بالاخره چی میشه تکلیفشون؟ جنگ میشه، رقابتشون بالا میگیره، جنگ جهانی سوم میشه، جنگ سرد جدید میشه، اصلا تهش چی میشه؟ یه چیزی میشه که اسمی براش هنوز نداریم، یه حالت جدیدی به وجود میاد. اینا سوالاییه که تقریبا برای همه ملت‌های دنیا مهمه، برای بعضیا از جمله ما مهمتر.
چین داره ابرقدرت میشه، حالا یا کنار آمریکا قرار میگیره یا یه خورده پشت سر آمریکا یا یه خورده بعضیا میگن جلوتر از آمریکا، بسته به اینکه حالا حرف کیو قبول کنیم. ولی تو این کسی شک نداره که چین داره قدرتش زیاد و زیاد و زیادتر میشه. و چیزی که جالبه اینه که داره از همون مسیر آمریکا، مسیر غربم نمیره، داره از یه مسیر متفاوتی میره. آمریکا ابرقدرت شد تو دنیای بعد جنگ جهانی دوم در قرن 20 از یه مسیری با یه تاریخی و جغرافیایی و ذهنیتی و اینا. The victory won in the West must now be won in the East. چین در دنیای قرن 21 داره این اتفاق براش میفته که اصلا دنیای متفاوتیه. تو این ویدیو میخوایم اینا رو کنار هم ببینیم. میخوایم ببینیم قدرت نشسته، قدرت مستقر و قدرتی که داره به چالشش میکشه، اینا هر کدوم چطوری به اینجا رسیدن، هر کدوم چه راههایی رفتن و دارن میرن، فرقاشون با هم چیه، شباهتاشون چیه و چی میتونیم ما یاد بگیریم از نگاه کردن این داستان، چی میتونیم درباره آینده اینها، درباره آینده خودمون، درباره سرنوشت رقابت بین این دوتا چی خلاصه گیره ما میاد. بریم این داستان رو ببینیم، داستان چین و آمریکا رو در 7 پرده. از همون جایی هم شروع کنیم که همه چی تقریبا از همون جا شروع میشه، از جغرافیا، از نقشه. جغرافیا رو اینطوری بهش نگاه نمی‌کنیم که جغرافیای شما سرنوشت شماست، نه که جغرافیا همه سرنوشت رو تعیین هم نمیکنه، ولی جغرافیا شرایط بازی رو تعیین میکنه دیگه. یعنی نمیشه بگی مثلا فلان کشور چون جغرافیاش اینطوریه حتما ابرقدرت میشه یا چون جغرافیاش اینطوریه حتما نمیشه، ولی میتونی بگی معمولا که جغرافیا چه مزیت‌هایی به یک کشوری میده، چه گزینه‌هایی بهش میده، چه گزینه‌هایی رو ازش میگیره و بعد نگاه کنی که کشور چطوری با این شرایط کنار آمده. تو این مورد آمریکا و چین رو بخوای نگاه کنی، دو تا دنیای کاملا متفاوتن هستن. آمریکا رو نگاه کنید، آمریکا نقشه رو نگاه می‌کنی معلومه یه قاره بزرگی از این اقیانوس اطلس تا اون اقیانوس آرام، شمالش هم کانادا، جنوبش هم مکزیک، همسایه‌ای نداره. در واقع دو تا همسایه داره که هیچکدومشون تهدید جدی هیچ وقت براش نیستن و این دو طرفش هم دو تا دیوار دفاعی، دو تا اقیانوس داره، احساس خطر نمی‌کنه. البته می‌دونیم آمریکا از اولش اینطوری نبود، وقتی درست شد اصلا خب این شکلی بود. 13 تا ایالت بود در این ساحل شرقی، ولی رفتن به سمت غرب دیگه، پیشروی به سمت غرب. 60-70 سال بعد از تأسیسش منیفست دستینی داشتن، باور راسخی داشتن که ما باید بریم به سمت غرب، ما که نور داریم و تمدن داریم، این نور رو باید ببریم به اون سرزمین‌های تاریک و اینا رو خوشبختشون کنیم. رفتن بومیا رو کشتن، اروپاییای دیگر رو بیرون کردن، هول دادن همه رو اینور اونور، با مکزیک جنگیدن، زمین از اینا گرفتن. نهایتاً آمریکا شد این شکلی، از این ساحل تا اون ساحل نشسته بین دو اقیانوس. و کمی بعدترش هم گفتن که درسته که فقط اینجا مال ماست، آمریکاست، ولی همه نیمکره غربی حیات ماست. اینجا خونه‌مونه، اونجا حیاتمونه. ما نمیخوایم ببینیم اروپاییای دیگه بیان تو این نیمکره غربی کاری بکنن. دکترین مونرو این بود دیگه، نیمکره غربی مال ماست. هژمونی آمریکا در منطقه اینطوری تثبیت شد. این یعنی چی؟ یعنی آمریکا از روز اولی که تونست جغرافیاشو از ساحل شرقی تا ساحل غربی گسترش بده، دیگه از نظر امنیت سرزمینی خیالش راحت بود. دو تا دیوار غول‌پیکر محافظت میکنن از سرزمین، کسی نمیتونه اینجا حمله کنه. تاریخ رو نگاه کنی، یعنی آمریکا میتونه بره توی اروپا مثلا در جنگ شرکت کنه، میتونه بره آسیا در جنگ شرکت کنه، نقش جدی هم بازی کنه، بدون اینکه نگران باشه که یکی بیاد شهرهای آمریکا رو بمباران کنه، یکی ارتش بیاره از مرز آمریکا بخواد رد بشه. این ریسک رو نمیبینه تقریبا هیچ وقت. جنگ جهانی دوم همینه، جنگ جهانی اول همینه. آمریکا میره میجنگه ولی رو خاک آمریکا خبری نمیشه. این مزیت استراتژیک بی‌نظیر دیگه که یک کشوری مشکل ناامنی تاریخی نداره. شما رو مقایسه کن با مثلا ایران که تمام تاریخش مشکل ناامنیه، همش داره بهش حمله میشه. واقعا تاریخ اینا از این نظر نمیگم بی‌نظیره، ولی واقعا فکر میکنم کم نظیره که انقدر بهش حمله شده. البته حالا این سکه یه روی دیگه هم داره دیگه، که ملتی که این همه بهش حمله میشه تاباوریش بالا رفته وقتی که دوام آورده، و اون ملتی که عادت نداره به حمله ها کلا تاباوریش هم در برابر ناامنی پایینه. ولی حالا اون بحث دیگریه. درباره این داریم صحبت میکنیم که احساس امنیت خیلی زیادی داره به این کشور میده.
بعد دیگه چی بهش میده این جغرافیا؟ میسیسیپی، رودخانه برای کشتیرانی همه قلب صنعتی کشور رو به هم وصل میکنه. دیگه چی میده؟ دشت‌های وسیع کشاورزی، منابع طبیعی فراوان. اصلا دو طرفش در دو ساحلش بندرهای عمیق. یعنی داریم یه جغرافیایی رو نگاه میکنیم که به صورت طبیعی برای رشد صنعتی، رشد اقتصادی و اینا خیلی مناسبه، خیلی آماده است. جغرافیای آمریکا بهش میگه تو میتونی قوی بشی بدون اینکه نگران امنیت مرزهات باشی. میتونی انرژی رو بذاری روی رشد و توسعه بدون اینکه به دفاع بخوای خیلی فکر کنی، نگران دفاع باشی. اینو جغرافیا بهش. چین چی؟ چین اصلا یه داستان دیگریه. نقشه‌شو نگاه کنید. چین 14 تا همسایه داره. 14 تا همسایه زمینی داره. از روسیه تا هند، از ویتنام تا افغانستان. بعضیاش دوستن، بعضیا رقیب تاریخی ان، بعضیاش هر دو ان. چین هم مرز قدرت هسته‌ای بزرگی مثل هند که اختلافات مرزی جدی باهاش داره. روسیه یه ابرقدرت سابقیه که حالا الان شریک چینه ولی تاریخشون تاریخ پر از تنشه. ویتنام، ژاپن، کره همه یه جوری گره خوردن به چین و به محاسبات امنیتی چین. یعنی چین نمیتونه مثل آمریکا خیالش راحت باشه. همش باید یه گوشه نگاهش به مرزها باشه. همش باید توازن رو با همسایه‌ها حفظ کنه. اینطوری بوده که کشورها اهمیتشون برای چینیا به اندازه فاصله شون بوده. هرچی نزدیکتر مهمتر. ویتنام مهمتره تا مثلا ونزوئلا. میانمار مهمتره تا مکزیک. منطق جغرافیاییش اینه. آمریکا اینطوری نیست. آمریکا میتونه با ژاپن همون قدری رابطه نزدیک داشته باشه که با کانادا داره. با اسرائیل همون قدری باشه که با مکزیک داره. فاصله براش خیلی مهم نیست چون دوتا اقیانوس داره بین آمریکا و بقیه دنیا. اقیانوس فاصله است. قدرتشو میتونه بره هر جایی پرتاب بکنه. خیلی فرقی نمیکنه کجاست. چین ولی قدرتش مثل موج از این مرکز میزنه بیرون. هرچی دورتر میشی دیگه ضعیفتر میشه. اولویتش بر همین همیشه منطقشه، دور خودشه. اول آسیای شرقی، بعد آسیای مرکزی و جنوبی، بعد بقیه دنیا. دیگه تو جغرافیای چین چی میبینیم؟ دیگه تو جغرافیای چین منابع طبیعی رو میبینیم. اون کوههای بلند و صحراها و اینایی که آمریکا هم داره ولی مال آمریکا توی کشورن. مال چین عمدتاً پیرامونن. موانع طبیعیش عمدتاً پیرامونن. چین گسترشش به غرب سخته. جمعیت اصلی چین همیشه در شرق و جنوب شرقی هن، کنار رودخونه‌های یانگتزه و زرد. چین دسترسی مستقیم به اقیانوس آرام نداره. یعنی یه خورده خفه‌تره از آمریکا. راه آبی داره به دریای چین جنوبی، دریای چین مرکزی اینا. ولی برای اینکه برسه به اقیانوس موانعی سر راهشن، مثل کره، مثل ژاپن، مثل تایوان، مثل فیلیپین، مثل پایینتر اندونزی. اینا که دارم میگم درباره جغرافیا میدونیم دیگه. اینا هیچ کدوم به خودی خود نه خوبن نه بدن. اینا هم آپشن میدن، هم آپشن میگیرن. هم مزیتن هم ریسکن. خوبی این وضعیت واسه چین اینه که خب بالاخره به دریا راه داره و به زمین هم راه داره دیگه. یعنی هم قدرت زمینی میتونه باشه چین، هم میتونه قدرت دریایی باشه. این یه مزیتیه براش و این یه چالشی هم براش داره چون باید هم مواظب مرزهای زمینی باشه هم مواظب دریایی باشه. دیگه این جغرافیا چی به چین داده؟ خب در آسیاست. یعنی شما از اروپا بخوای بری به شرق آسیا، مسیر تجارت زمینی باید از چین یا کنار چین رد بشه. این یه مزیتیه. چین با این مزیت کار میکنه. آمریکا این مزیت رو نداره. آمریکا وصل نیست به خشکی اصلی جهان، به جزیره جهانی اروپا، آسیا، آفریقا. نقشه ها رو که کنار هم میذاری، همین نقشه اصلا بهت میگه چرا استراتژی‌های این دوتا کشور متفاوتن. دوتا کشوری که خیلی جالبم از رو نقشه نگاه میکنی روی مدارن تقریبا ولی جغرافیای متفاوتی دارن. آمریکا یک کشور بحریه، دریاییه. واسه اینکه تجارت دنیا رو بگیره دستش باید بره ناوگان دریایی قوی داشته باشه. چین بری بحریه، هم خشکیه هم دریاییه و این حرف جغرافیاست هم حرف ژئوپلیتیکه. میتونه یک کشوری جغرافیایی بری بحری باشه ولی ژئوپلیتیکش خشکی باشه بیشتر. مثل ایران نه اعمال قدرتش به صورت تاریخی وقتی قدرت داشته دریایی بوده، نه ضربه پذیریش وقتی ضعیف بوده عمدتاً از راه دریا بوده. جغرافیایی بری بحریه ولی ژئوپلیتیک نه. پس تفاوت‌ها رو دیدیم. آمریکا با یه جغرافیای ایزوله و امنی بزرگ شد، بعد تونست بره بیرون، بره در دنیا دخالت کنه بدون اینکه نگران خودش باشه و همین کارو کرد. رفت پایگاه نظامی زد تو اروپا، زد تو ژاپن، زد تو خاورمیانه زد، چون جغرافیاش بهش اجازه میداد که فکر کنه به اینکه پروژکت کنه قدرتش رو دور دست‌ها. چین
جغرافیای پر از همسایه و پر از چالشی داشت، با این بزرگ شد در تاریخ خودش. برای همین مجبور بود اول توازن رو تو منطقه حفظ کنه، نمیتونست به این فکر کنه که بره اونور دنیا پایگاه بزنه. اول باید مطمئن بشه دورش امنه. اونم چینی که با این ذهنیتی اداره شده از هزاران سال پیش که ما مرکز جهانیم. اینم نکته مهمیه دیگه. آمریکا از قرن 20 که فاز مرکز جهان گرفته. چین ولی نه. چین 1000 ساله که یاد گرفته چطوری با همسایه ها کنار بیاد، چطور با کشورهایی که دورش هستن ارتباط برقرار کنه، وابستگی متقابل ایجاد بکنه. چین وقتی میخواست بره جلو، میبینیم حالا نرفت سراغ این که تسلط نظامی روی همسایه ها پیدا کنه. اصلا پروژه قدرتمون رو خارج از مرزها اعمال کنیم اینطوری بود برای چین که بره راه بسازه، بندر بسازه، خطوط تجاری بسازه، وصل کنه به همینا. جغرافیا برای آمریکا معنیش امنیت، معنیش آزادی عمله. برای چین یه معنیای دیگه داره، چه حالا چالشی چه فرصتی، تفاوت بنیادین داره و این تفاوت‌ها مسیر این دو کشور رو متفاوت کرده. جغرافیشو دیدیم، بریم به خود تاریخش هم ببینیم مثلا حافظه تاریخی این دو کشور چیه. پرده دوم سراغ این بریم. هر کشوری چون یه حافظه تاریخی داره، یه داستانی واسه خودش تعریف میکنه از گذشته خودش و این داستان اون وقت شکل میده به اینکه کشور امروز چطوری فکر میکنه و فردا چطوری رفتار میکنه. این حافظه برای چین و آمریکا متفاوت و این تفاوت یه مقدار توضیح میده چرا الان برخوردشون با هم این شکلی داره میشه. آمریکا گفتم هیچ وقت دراش بسته نبوده به بیرون. آمریکا تاریخش کوتاهه، 250 سال بیشتر نیست، نسبت به چین چند هزار ساله عمری نداره، ولی تو همین تاریخ کوتاه خصوصیت‌های بارزی داره. آمریکا از اول با بیرون کار داره. حتی اون موقعی که آمریکا منزویه، حتی اصلا از همون دوران استقلال آمریکا مشغول روابط خارجیه. با فرانسه رابطه دارن برای اینکه بجنگن با انگلیس، بعد با انگلیس رابطه تجاری دارن، بعد تو مدیترانه میان از زمان جفرسون، تو آمریکای لاتین با اسپانیا. یعنی کشور از همون اول اینطوری نیست که بمونه فقط تو خودش. من اصلا داشتم به این فکر میکردم، گفتم به آمریکا از اول وزیر خارجه داره. از همون اول ما میگیم نمیدونم جفرسون وزیر خارجه بود، آدامز سفیر بود، جفرسون سفیر فرانسه بود، آدامز اینا پدران بنیانگذارن، اینا آدمایی که رئیس جمهور آمریکا میشن قبلش سفیر بودن در فرانسه و انگلستان و بعد حالا ما میگیم وزیر خارجه، ولی در واقع وزیر نیست، یکی نیست در ردیف بقیه وزرا. اسمش هم Secretary of State، مینیستر نیست، مینیستری نیست، وزیر امور خارجه نیست، هرچند ما اینطوری ترجمه میکنیم. میگن Secretary of State. توی زنجیره جانشینی رئیس جمهور آمریکا، مثلا رئیس جمهور آمریکا، معاون رئیس جمهور و اینا، بعد رئیس سنا، رئیس مجلس نمایندگان، بعد وزیر خارجه است، یعنی همین Secretary of State. از روز اول آمریکایی‌ها انگار این روابط خارجی براشون یه چیز مهمی بوده. توی سخنرانی آخر دوره جورج واشنگتن درباره روابط خارجی و اینکه موازنه برقرار کنه اینا صحبت میکنه. این یعنی چی؟ یعنی قدرت آمریکا وابسته است به اینکه چطور با بقیه دنیا کنار بیاد. حتی وقتی آمریکا منزویه، حتی تا قبل از 1898 انزواگراست اصطلاحاً. بعد تو این 120 سال اخیر نگاهی آمد توی سیاست خارجی آمریکا، مسلط شد، اینترنشنالیست شد، حافظه تاریخی اینطوری شد که نه، آمریکا یه قدرت جهانیه، هر وقتی مشکلی پیش بیاد میره دیگه دخالت میکنه، مداخله میکنه. همیشه موفق نمیشه، گاهی میشه گاهی نمیشه، ولی میره دخالت میکنه. جنگ جهانی اول اروپا جنگ، ما میریم. جنگ جهانی دوم آسیا میریم، اروپا میریم. جنگ سرد همه جای دنیا میریم، خلیج فارس میریم، افغانستان، عراق. حافظه تاریخی آمریکایی اینه که ما قدرت جهانیم، باید همه جا باشیم، ما نباشیم دنیا میریزه به هم. Wherever we carry it, the American flag will stand not only for our power, but for freedom. Our nation's cause has always been larger than our nation's defense. Building this just peace is America's opportunity and America's duty. We could not accept the grave danger of Saddam Hussein and his terrorist allies turning weapons of mass destruction against us or our friends and allies. یعنی نه تنها عادت کرده که در منطقه خودش هژمون باشه، قدرت برتر باشه، براش مهمه که هیچ کس دیگری در منطقه خودش هم نتونه هژمون بشه. اینو قبلا وقتی در دکترین مونرو هم حرف زدیم یه بار گفتیم، گفتن آمریکایی‌ها نیم کره غربی مال ماست، ولی به این معنی نیست که هر جای دیگه دنیا شما هر کار خواستین بکنید. امپراتوری آلمان قیصری هم توی اروپا ما نمیخوایم که دست برتر رو بگیره.
ژاپن هم ما نمیخوایم تو شرق آسیا شاخ بشه خیلی. آمریکا میره دخالت میکنه، نمیذاره آلمان نازی اروپا رو بگیره، نمیذاره شوروی اروپا رو بگیره. فقط مسئلهش این نیست که خودش قدرتمند باشه، مسئلهش این هست که مطمئنم باشه که کس دیگری حتی تو منطقه خودش هم مسلط نشه. این حافظه تاریخی آمریکاست. از نظر ما خوبه بده هر چی که هست، اینطوری فکر میکنه آمریکا. حالا دیگه ساده سازیه دیگه، میگم آمریکا اینطوری فکر میکنه، ما خودمون کلی ویدیو داریم درباره فکرهای مختلف و اینا، ولی حافظه تاریخی آمریکا رو دارم میگم که متفاوت با چین اینطوری فکر میکنه که ما مرکز جهان بودیم، بعد ضعیف شدیم، تحقیر شدیم. چین صحبت 200-300 سال نیست دیگه، صحبت چند هزار ساله، چند هزار سال استیت، دولت. و تو اکثر تاریخ خودش چین خودشو در مرکز جهان میدید. به زبان خودشون میگن ژونگوا، مرکز، سرزمین مرکزی، مرکز جهان، تمدنی که بقیه دورش میچرخن. آمریکا گفتم از زمان جفرسون و آدامز اینا وزیر خارجه داره. چین تا 1861 وزارت خارجه نداره. من که یادشون رفته بودی که بذارن وزیر خارجه، اصلا نیازی نمیدیدن. وزیر خارجه میخوایم چیکار؟ سیاست خارجی واسه چیه؟ بقیه دنیا اصلا کی باشن که ما بخوایم با اینا رابطه داشته باشیم؟ ما مرکز جهانیم، بقیه دولت‌های تابعه هستن. حتی وقتی که چین وزارت خارجه پیدا میکنه، یعنی ارتباط با دنیا میخواد برقرار بشه، میگن آقا یکی باید باشه این کارا رو بکنه، این تو حوزه کار وزارت تشریفاتشون میره. یعنی یکی که خارج میاد و اینا رو نمیگن خب مثلا اونی که قراره با خارج مذاکره کنه، دیل کنه، فلان کنه، باهاش صحبت کنه، اونی به کارش رسیدگی میکنه که قراره بهش بگه که شما میری پاتو کجا میذاری، تشریفات چیه، نمیدونم چطوری احترام میذاری، هدیه چطوری میدی، چی بپوشی، کجا خم بشی. روابط بین‌الملل براش یک سیستم سلسله مراتبیه، چون میگه ما نیازی هم نداریم با بقیه بریم تجارت بکنیم و اینا، که بقیه‌ای که میان چین از ملت‌های دیگه، دولت‌های دیگه، اینا دارن میان که عرض احترام کنن به امپراتور و ما هم مثلا یه تفقدی هم بهشون میکنیم. یه دفعه تعریف کردیم تو اپیزود چین تو پادکست، بابای اومده بود گفت سفیر ملکه بریتانیا هستم و پیام ملکه آوردم و اینا. گفتن که ما سفیر ما کاری نداریم. چی می‌خواید شما؟ ما می‌خوایم تجارت کنیم. گفتم ما نیازی به تجارت نداریم. چینی‌ها گفتن ما هر چی بخوایم خودمون داریم. دیگه خیلی این ور اون ور، واقعا اگه درست یادم باشه صحبت مثلا ماه‌ها یا رو لنگ پا نگه داشتن. آخرش گفتن که ما کاری که میتونیم بکنیم، یه بندری رو میتونیم باز کنیم، شما سالی چند ماه بیاین نقدی اینجا تجارت کنین برین. سفیرم اگه میخواین بفرستین، میتونین یکی از اتباعتون رو بفرستین بیاد اینجا، ولی باید بیاد اینجا مثل ما بشه، باید بیاد چینی بشه، لباس چینی بپوشه، خونه چینی داشته باشه، آداب چینی داشته باشه، همینجا بشینه دیگه، نره بیرون. این میشه اون چیزی که ما بهش میگیم سفیر. 3000 سال بود چینی‌ها اینطوری فکر میکردن. بعد قرن 19 یهو ویران شدن، خراب شد. همه این کاخی که ساخته بودن شاید توی ذهنشون ریخت. قرن تحقیر چین شد. بهش خودشون میگن century of humiliation. هنوزم تو کتابای درسیشون میگن. شی جین پینگ بارها درباره‌اش صحبت کرده، درباره قرن تحقیر. یه چیزی ذهنیت ما درباره ترکمانچای چطوریه در حافظه تاریخی ما. برای اینا این جنگ‌های تریاک و اینا اینطوریه که بریتانیا آمد و تحمیل کرد به چینی که ضعیف بود، یهو خواسته‌های تحمیل کرد که اینا نمیخواستن بپذیرن، دیگه نمیتونستن هم نپذیرن. بعد بریتانیا اومد، بعد فرانسه اومد، آلمان اومد، روسیه اومد، هر کی اومد یه تیکه از اینا کند. بندرها رو گرفتن، اشغال کردن مناطق و غرامت‌های سنگین تحمیل کردن. دیگه بدتر از همه ژاپن بود. ژاپنی که خودش تازه با اصلاحات میجی یاد گرفته بود چطوری مدرن بشه و اینا، آمد چین رو تحقیر کرد، منچوری رو اشغال کرد، نانکینگ رو اونطوری کشتار کرد. تیکه تیکه اینا رو ما دربارش دیگه ویدیو ساختیم، پادکست ساختیم، آشنا شدیم باهاش. داستان دوره‌ایه که چین که تمدنی بود که خودشو مرکز جهان میدید، شد اسباب بازی دست قدرت‌های خارجی و در ذهن چینی این داستان هنوز تمام نشده. این حافظه هنوز زنده است. هر چینی که مدرسه میره اینو داستانو یاد میگیره، زخمش بازه هنوز. واسه همینم وقتی چین الان داره قوی میشه، نگاهش با آمریکا فرق میکنه. آمریکا میگه ما همیشه قوی بودیم، باید یه کاری کنیم که قوی بمونیم، که کسی به ما نرسه، که چین به ما نرسه. مثلا چین میگه ما 100 سال ضعیف بودیم، 150 سال ضعیف بودیم، هر کاری که میتونیم باید بکنیم که دوباره اون دوران تکرار نشه. ما اون قرن تحقیر رو میخوایم ازش جلوگیری کنیم. دو تا حافظه تاریخی کاملا با هم متفاوته. جغرافیا متفاوته، حافظه تاریخی، درک تاریخی هم متفاوته و حالا اینا اینطوری دارن
با هم روبرو میشن. آمریکایی که میگه نه تنها ما عادت داریم قدرت برتر باشیم، بلکه عادت داریم نذاریم کس دیگری حتی تو منطقه خودش قوی بشه، چون ما باید بتونیم هر جای دنیا که خواستیم بریم برسیم. روبرو میشه با چینی که میگه که ما دیگه نمیخوایم بذاریم کسی بیاد اینجایی که حیات خلوت ماست دخالت بکنه. شما آمریکایی‌ها دکترین مونرو داشتید برای آمریکای لاتین و برای نیم کره غربی، ما همینو میخوایم برای آسیای شرقی. آسیای شرقی هم حیات خلوت ماست و کلید این حیات خلوت کجاست؟ دریای چین جنوبی. همون نقشی که دریای کارائیب برای آمریکا داشت، دریای چین جنوبی داره برای چین. آمریکا وقتی آخر قرن 19 هم دریای کارائیب رو گرفت دستش، اسپانیا رو از کوبا و پورتوریکو و اینا بیرون کرد، کانال پاناما رو ساخت، کنترلش رو گرفت، دیگه لحظه‌ای بود که آمریکا شد از یه قدرت منطقه‌ای دیگه رفت بشه یه قدرتی با ظرفیت جهانی. دریای کارائیب حیات خلوتیه که دیگه امنه، اینجا دروازه اقیانوس‌هاست، هیچ قدرت دیگری نمیتونه بیاد اینجا دخالتی بکنه. و میفهمه آمریکا که چین هم همینو میخواد برای دریای چین جنوبی. دریای چین جنوبی جایی که 30% تجارت دریایی دنیا از اونجا رد میشه، نفت و گاز زیرش خوابیده، مسیر کشتیرانی، شاهرگ اقتصادی ایناست. و اگر چین واقعا بتونه اینجا رو بکنه دریای چینی، اونطوری که آمریکا کارایی کرد دریای آمریکایی، دیگه اون لحظه‌ایه که چین دیگه فقط قدرت بزرگ نیست، اون لحظه امپراتوری شدنه. و آمریکا اینو میفهمه و نمیذاره. میگن ما نمیذاریم تو در منطقه خودت هم هژمون منطقه بشی، چون بشی میای بیرون، همونطوری که ما وقتی شدیم زدیم بیرون. واسه همین ما همونجا مهار میکنیم که اصلا نذاریم اژدهای چین بیاد بیرون. واسه همین هم از انقدر رو تایوان حساسن. و این فقط برخورد دوتا قدرت نیست دیگه، میبینیم برخورد دوتا ورد ویوه، دوتا داستان تاریخیه که با هم نمیسازن. اوباما آخر ریاست جمهوریش بود دیگه، فکر کنم تو دور دوم بود، پیوت تو ایشیا اعلام کرد. I have directed my national security team to make our presence and mission in the Asia Pacific a top priority. The United States is a Pacific power and we are here to stay. چرخش به سمت آسیا، یعنی ما داریم میریم اونجا که چین داره قوی میشه، که اونجا بهش نشون بدیم نمیذاریم که شما حرف اولو بزنید. آمریکا چه کار داره بره آسیا؟ برای این داره میره آسیا که اونجا مهار کنه. و پیوت تو ایشیا، چرخش به سمت آسیا، پس لرزه هایی داره که توی منطقه مشخصه، در ژاپن، سیاست داخلی ژاپن، سیاست داخلی فیلیپین، میانمار، هند، ویتنام، تو همه اینا تاثیر میذاره. همه باید تصمیم‌های مهم بگیرن، چون آمریکا میخواد اونجا چین رو مهار کنه. و ما تو اخبار چی میبینیم درباره این؟ دریای چین جنوبی رو میبینیم، تایوان رو میبینیم، تعرفه رو میبینیم، تحریم رو میبینیم، رقابت فناوری رو میبینیم، چیپ وار رو میبینیم، جنگ سرد جدید رو میبینیم. و یه سوالی که داریم اینه که خب اینا جغرافیاشون انقدر متفاوت، حافظه تاریخشون متفاوت، پس لابد عین هم نبوده داستان ابرقدرت اقتصادی شدنشون دیگه. اینا احتمالاً هر کدوم یه لحظه طلایی داشتن برای ابرقدرت شدن و این لحظه طلایی‌ها با همدیگه فرق می‌کرده. داستان اینا باید متفاوت باشه و همینطور هم هست. پرده سوم بریم لحظه طلایی رو ببینیم که ابرقدرت شدن اینا چه فرقایی با هم دیگه داشته. توی روابط بین الملل ما یه قدرت منطقه‌ای داریم، یه قدرت بزرگ داریم، بعد یه ابرقدرت هم داریم. قدرت منطقه‌ای یعنی شما تو منطقه خودت حرف اولو میزنی، میتونی قدرتتو پروژکت کنی رو منطقه. قدرت بزرگ، great power، یعنی شما اقتصادت بزرگه، ارتشت قویه، نه تنها تو منطقه خودت، میتونی تو منطقه های مجاورم بری اعمال قدرت بکنی. اما ابرقدرت یعنی کشوری که میتونه همه مناطق اعمال قدرت کنه، رو نظم جهانی میتونه اثر بذاره، که بقیه کشورها، حتی اونایی که اون طرف دنیان، موقعی که تصمیم گیری میکنن مجبورن بهش فکر کنن. چین و آمریکا هر دو قبل از اینکه ابرقدرت بخوان بشن قدرتمندن. آمریکا از اوایل قرن 20 قدرت بزرگیه، چین هم قرنها قدرت بزرگ منطقه‌ایه. ولی قدرت بزرگ بودن یه چیزه، ابرقدرت شدن یه داستان دیگریه. ابرقدرت برای اینکه بشی باید یه لحظه‌ای پیش بیاد که بقیه ضعیف باشن، شما فرصت رو بقاپی. این لحظه برای آمریکا 1945، برای چین میتونیم بگیم 2008 تا 2012. 1945 یعنی آخر جنگ جهانی دوم، 2008-12 یعنی در دوره اوباما
بعد از بحران مالی 2008. نقطه اشتراک اینا چیه؟ همه له شدن. در هر دوتای اینا به جز یک کشور بقیه همه داغونن. 1945 که آمریکا گنده میشه آخر جنگ جهانی دومه، جنگی که همه رو بیچاره کرده، به برنده و بازنده رحم نکرده. آلمان خاکستر شده، شهرهاش اقتصادش از بین رفته، صنعتش نابوده، ژاپن 2 تا بمب اتم خورده، شهرهای اصلیش ویرانه. انگلیس برنده جنگ اقتصادش ورشکسته است، امپراتوری داره میپاشه، فرانسه اشغال، زیرساختش نابوده، شوروی 27 میلیون نفر در جنگ کشته داده، صنعتش تخریب شد الان قدی که داشته. آمریکا ولی تقریبا سالمه. آمریکا نه شهراش بمبارون شده، نه مردمش در خاک خودش جنگیدن، صنعتش نابود که نشده، هیچی در دوران جنگ رشد کرده، کارخونه‌هاش تانک ساختن، هواپیما ساختن، کشتی ساختن و الان آمادن برای هر تولید دیگری. یعنی آمریکا تنها ظرفیت صنعتی عظیم سالم باقی مونده دنیاست. البته چون سالمه ابرقدرت نمیشه. آمریکای بعد از جنگ اگر مثل آمریکای بعد جنگ اول رفتار میکرد ابرقدرت نمیشد. آمریکای بعد جنگ اول اومد دخالت کرد، جنگ رو کمک کرد به پیروز شدن و بعد برگشت، رفت تو لاک خودش، از اروپا کشید بیرون، رفت در انزوا دوباره. آمریکای ویلسون اگه بعد از جنگ دوم آمریکا همین کارو میکرد یه جور دیگه میشد دنیا، ولی این کار نکرد. قدرت نظامی رو تبدیل کرد به قدرت اقتصادی. FDR روزولت در واقع از همون وسط جنگ تصمیم گرفته بود که از این برتری نظامی برتری اقتصادی در بیاره و حفظ کنه، یعنی بمونه و دنیا رو رهبری کنه. برتری نظامی رو از طریق ناتو حفظ کنه، جای بریتانیا رو در صحنه جهانی بگیره و یه سیستمی هم بچینه برای دنیا که برتری اقتصادی رو دستش بگیره، از طریق بانک جهانی، از طریق IMF. آمریکایی که میاد در قالب طرح مارشال میلیاردها دلار پول میده به اروپا که اروپا رو بسازن، برای اینه بازسازی کنن. برای اینه آمریکایی که سیستم مالی جهانی برتون وودز طراحی میشه، توش دلار رو میکنه ارز ذخیره جهانی. داستانش اینه. این نهادها اینا خیلی مهمن در اینکه آمریکا میشه ابرقدرت. ناتو، مقر سازمان ملل بیاد نیویورک، حق وتو در شورای امنیت برای آمریکا و چند تا کشور دیگه محفوظ بشه، اینا یعنی نظم جدیدی برای دنیا طراحی میکنیم. بقیه دنیا هم باید تو همین نظم بازی کنن، چه خوششون بیاد چه نیاد. اروپا و ژاپن که آویزون آمریکا هن که بیاد کمک کنه برای بازسازی، ولی حتی شوروی هم تو همین نظم جدید بازی میکنه تا حد زیادی. لحظه طلایی ابرقدرت شدن آمریکا این نقطه است، این لحظه بعد از جنگ. برای چین داستان 60 سال بعد شروع میشه، 60 خورده سال بعد از بحران مالی 2008 که باز دوباره این نقطه‌ایه که همه داغونن به جز چین، یعنی زمین سازش اونه. و بعد اگه برای آمریکا میگیم ناتو، طرح مارشال، فلان فلان، برای چین چی میگیم؟ میگیم پروژه راه ابریشم نوین، BRI، ابتکار جاده و کمربند، که بالاخره واقعا باید یه باری ویدیوشو بسازیم. یه تصویری میده از نقشه چین برای آینده دنیا. و داستان البته 2008 شروع میشه. 2008 رو ما به عنوان سال بحران مالی میشناسیم. لمن برادرز یکی از بزرگترین بانک‌های سرمایه‌گذاری دنیا ورشکست شد. بعد همه چی شروع کرد ریختن، یکی یکی ستونای بازار مالی غرب افتاد، بانک‌ها افتادن، بورس سقوط کرد، شرکت‌ها ورشکست شدن، مردم بیکار شدن، خونه‌ها رو از دست دادن، آمریکا رفت تو رکود، اروپا رفت تو رکود، ژاپن رفت تو رکود، اقتصاد دنیا لرزید واقعا. چین ولی نه تنها هیچ چیز نشد که رشد کرد. اقتصاد چین در 2009 9% رشد کرد. یعنی دولت چین دید فرصت مناسبیه، یه بسته محرک بزرگ آورد وسط، سرمایه‌گذاری عظیم در زیرساخت‌ها، هزاران کیلومتر قطار پرسرعت و بندرای غول و بزرگراه و فرودگاه و شهر جدید. و یعنی تو همون سالهای بحران مالی غرب چینی‌ها خیز برداشتن که فاصله رو کم کنن، از این بحران استفاده کردن، ظرفیت صنعتی رو چند برابر کردن. البته نمیگیم که چین اینطوری ابرقدرت شد. ما درباره چین که حرف میزنیم صحبت از این نمی‌کنیم که ابرقدرت شده، داریم درباره این صحبت می‌کنیم که تو مسیرشه. چین قدرت بزرگی شده که الان میتونه آمریکا رو به چالش بکشه، ولی داریم می‌بینیم خیزشو کی برداشت؟ مثل آمریکا خیزشو وقتی برداشت که دنیا گرفتار یه بحرانی بود، لحظه های طلایی که همه افتادن به جز یکی، و اون یکی که مونده همونیه که خیز برداشته بشه قدرت تازه. هر دو بحران ها رو یه فرصتی بر خودشون دیدن
با تفاوت‌های خیلی جالبی. اینا رو بریم توی پرده 4 ببینیم. فرصت گفتیم چطوری درست شد، ولی فرصت یه چیزه، این که حالا اینو تبدیل به قدرت بکنی یه داستان دیگه است. اقتصادتو یه طوری بچرخونی که دیگران به تو وابسته بشن، این یه مرحله دیگریه. در هر دو کشور قدرت صنعتی اینجا اومد که شدن کارخونه دنیا، کارخانه تولیدی برای همه دنیا. آمریکای 1945 عملاً تنها ظرفیت صنعتی عظیم سالم باقی مونده بود. در دو طرف اقیانوس کسی دیگه نبود. اروپا و ژاپن که تولیدی نداشتن، نمیتونستن داشته باشن. چین و شوروی هم هنوز صنعتی جهانی نشده بودن واقعا. آمریکا شد کارخونه دنیا و تقاضای بزرگی به وجود اومد برای بازسازی. در اروپا، در ژاپن، اینا صنعت آمریکا رونق گرفت با تقاضای بازسازی ویران شده ها. یعنی خریدارا دیگه گزینه دیگری نه، تولید کننده دیگری نیست اصلا. چین هم اینطوری قدرت گرفت که شد کارخونه دنیا. از دهه 90 شروع شد، البته دهه 2000 اوج گرفت. دوره‌ای که چین رفت عضو سازمان تجارت جهانی شد، توی سیستم تجاری مالی نهادی بازی کرد که مطابق با قوانین و اولویت‌های غربی بود، ولی دنیا یه طوری داشت پیش میرفت که توش کالاهای چینی هی بیشتر و بیشتر خریده میشد. وقتی چین عضو سازمان تجارت جهانی شد، مسیر سرمایه رفت به سمت چین. یعنی از سال 2000 نرخ سرمایه‌گذاری خارجی در آمریکا هی کم شد، در چین زیاد شد. این چیزی که الان ترامپ هم داره سعی میکنه با این جنگ تعرفه‌ای برش گردونه دیگه. 3 مثال بزنیم ببینیم داریم درباره چی حرف میزنیم، شباهت و تفاوت بود. 3 مثال، یکی از زیرساخت‌ها مثال بزنیم، یکی از منابع فلزات کمیاب مثال بزنیم، یکی هم از باتری مثال بزنیم. این 3 رو به یه دلیلی انتخاب کردم. اینا جزئیات داره هر کدومش و اینا تو جزئیات قصهشون هم خیلی حرف هست، ولی همین 2 خطی 3 خطیش هم که ما اینجا میگیم به نظرم نشون میده چه خبره. یه اتفاقی که 2008 افتاد این بود که سرمایه گذاری زیرساختی غرب در کشورهای در حال توسعه افت کرد. یعنی صندوق بین‌المللی پول یه خودش گرفتار بود، باید اقتصادهای اروپایی، یونان و ایرلند و پرتغال و اینا رو باید بیل اوت میکرد. بانک جهانی دیگه وام نمیتونست مثل قبل بره، شرایط وامدهیشو سخت کرد، بودجهش محدود شده بود. شرکت‌های خصوصی غربی که قبلا پروژه‌های بزرگ زیرساختی انجام میدادن دیگه دسترسی نداشتن اونطوری به اعتبار. وام دادن بانک‌ها سخت شد دیگه بعد از 2010. یعنی جریان سرمایه به کشورهای در حال توسعه افت کرد. سرمایه‌گذاری مستقیم در آسیا، در آفریقا اینا کم شد. قبلش اینطوری نبود. قبلش غرب میرفت در کنیا بزرگرامی ساخت، به تانزانیا وام میداد بندر توسعه بدن. بانک جهانی 40-50% بودجهش صرف پروژه‌های زیرساخت میشد، ولی الان اولویتش عوض شده بود، بهداشت و آموزش و اینجور چیزا بود. اون دوره‌ای که غرب بر پروژه‌های بزرگ و زیرساخت مالیشو تامین کنه تمام شده. ولی خب کشورهای در حال توسعه که نیازشون سر جاش بود، که خود آفریقا سالی 170 میلیارد دلار سرمایه گذاری میخواست برای زیرساخت و این سرمایه رو از کجا آوردن؟ چین آمد گفت من میدم، گفت من میسازم. آفریقا راه هم میخواد، ما میسازیم. پاکستان بندر لازم داره، ما هستیم. اتیوپی میخواد رو نیل سد بزنه، بریم. این وسط آمدن چین یه فرقی داشت با آمریکا و نهادهای غربی و اینا، یه فرق خیلی مهمی داشت. اونا وقتی میخواستن کمک کنن میگفتن که آره ما میایم پول میاریم، ولی اینجوری که نمیشه که شما دموکراتیک نیست سیستمتون، اول باید دموکراسی بشین، نهادهاتون باید اینطوری بشن، اونطوری حقوق بشر باید رعایت کنین، یه سری شرایط سیاسی میذاشتن. چینیا اومدن گفتن ما اصلا کار نداریم شما کی هستین، با کی میرین میاین، چی کار میکنین، شما به بازاراتون دسترسی بدین، به منابعتون دسترسی بدین، من هستم، هر حکومتی دارین داشته باشه. و چین اینطوری شد بزرگترین حامی ساورنتی کشورها. اصلا خودش یه گفتمان جدیدی درست کرد که حالا بیشتر هم از این خواهیم شنید در آینده دیگه. اینم وابستگی ایجاد میکنه مثل مدل غربی، ولی یه جور دیگری. این وابستگیش از ترس نمیاد، از نیاز میاد ولی از ترس نمیاد. بعدن که قصه ابتکار کمربند جاده رو بگی میبینی بزرگترین پروژه زیرساختی تاریخ 150 تا کشور توشن، در واقع همین ایده رو گرفته گسترش داده. این مهمه دیگه. چین وقتی یه بندری میسازه، وقتی راه آهن کشوری رو میسازه، کشور وابسته میشه به چین، ولی وابسته نمیشه چون از چین میترسه، وابسته میشه چون به چین نیاز داره.
یه بار توی یه ویدیویی یادم نیست راستش کجا بود، ولی گفتیم یه نگاه به استقلال اصلا اینه که شما چقدر دیگران رو به خودت وابسته کردی، هر چقدر بیشتر بقیه بهت وابسته باشن یعنی استقلال بیشتری داری، هم اتونومی بیشتری داری، هم ایندیپندنس بیشتری داری، چون با این وابسته کردنشون شما سهم خودتو از زنجیره ارزش در جهان بیشتر کردی. گفتیم یه تعریف متفاوتیه از استقلالی که ممکنه فکر کنه یعنی دیوار بکشیم، یکی ممکنه فکر کنیم به دیگران کمتر وابسته باشیم، یکی میگه نه استقلال یعنی دیگران به ما وابسته باشن. کار حالا به این نداریم، منظور مثالی بود درباره زیرساخت، درباره اینکه چه تفاوتی داشت پروژه‌های زیرساختی چین یا چینی با پروژه‌های زیرساختی که آمریکایی‌ها پولشو میدادن یا نهادهای آمریکایی غربی. مثال دیگه rare earth element، منابع زمینی کمیاب، معادن کمیاب. این چیزی که همه بهش نیاز دارن. بعد 2008 معلوم شد که فلزات کمیاب، اسم گمراه کننده، خیلیشون کمیاب نیستن واقعا، ولی استخراجشون سخته، پالایششون سخته، گرونه، خیلی آلوده کننده است خیلی، و اینا خیلی مهمن. تکنولوژی مدرن بهشون احتیاج داره، موبایل و کامپیوتر و ماشین برقی و پنل خورشیدی و توربین بادی و موشک‌های فلان و ماهواره‌ها و اینا همه به اینجور فلزات نیاز دارن. چین از دهه 80 شروع کرد سرمایه‌گذاری تو این صنعت. قوانین زیست محیطیش شلتر بود، سست‌تر بود، نیروی کارش ارزون بود، هزینه آلودگی رو که کشورهای غربی حاضر نبودن بدن میداد، براش مسئله‌ای نبود. تا 2008 چین بالای 90% تولید جهانی این ریر ارث المنت‌ها دستش بود. استخراج، پالایش، ظرفیت پالایش 90%ش تو چین بود. و بعد یه کاری کرد، چرت دنیا رو پروند. سپتامبر 2010 یک کشتی ماهیگیری داشت دور میزد، دور یه جزایری که چین و ژاپن سرش اختلاف دارن. گارد ساحلی ژاپن نگرشون داشت. بعد کاپیتان کشتی رو گرفتن. ژاپنی‌ها میگفتن اومدید تو محدوده ما و اینا. چینیا گفتن صادرات این فلزات کمیابو قطع کردن به ژاپن. گفتن ما نمیدیم دیگه. ژاپنی که اونطوری تولیدات الکترونیکی داره، 90% واردات این فلزاتش هم از چین بود، یهو چین توقف داد. کارخونه‌های خودروسازی، الکترونیک اینا همه وابسته بود. 2 ماه بیشتر طول نکشید این تحریم، ولی پیام رسید. هم ژاپن پیامو گرفت، هم همه دنیا پیامو گرفتن. یه سری متریالی که برای موشک ضروریه در یه سال 10 برابر شد قیمتی. و نه تنها معلوم شد ژاپن به چین وابسته است، بلکه آمریکا و اروپا بقیه هم فهمیدن که یه چیزی هست که برای تکنولوژی مدرن حیاتیه و چین روش انقدر کنترل داره که میتونه اینطوری باهاش بازی کنه. ژاپن بعدش خیلی بودجه گذاشت بره وابستگی رو به چین کم کنه، تو معادن استرالیا سرمایه گذاری کنه، ریسایکل کنه، منابع جایگزین پیدا کنه. و بعد از همه این پول خرج کردن ها و زمان اینا، هنوزم 70% استخراج، 90% پالایش جهانی در اختیار چینه. این یعنی کنترل دیگه، یعنی وابستگی دیگه. این کاری که آمریکا هم کرده، آمریکا هم میکنه، از راههای دیگه میکنه. آمریکا همین 2025 دیدیم رفت بود با اوکراین مذاکره میکرد، میگفت ما این همه، ترامپ میگفت ما کمک‌های نظامی که کردیم در ازاش چی میخوایم؟ یه چیز مهمی که میگفت دسترسی ترجیحی میخوایم داشته باشیم به معدن‌های اوکراین. We're telling Ukraine they have very valuable rare earth. We want what we put up to go in terms of a guarantee. لیتیوم و تیتانیوم و اورانیوم و ریر ارث المنت‌ها و سر مقدارش و مبلغش اینا چونه میزنن، ولی اصل داستان بود که آمریکا میخواست به اینا دسترسی داشته باشه و تضمینش هم از کجا بیاره؟ با همون اهرم نظامی و قدرت سیاسی و اینها دیگه. همون کاری که با نفت عراق کرده بود. روش آمریکا معمولا اینطوری بود، با قدرت نظامی، با اتحادهای امنیتی، با فشار سیاسی دسترسیشو به منابع تضمین کنه. چین هم هدفش همینه، ولی از یه روش دیگری. ارتش نبرده جایی، نگفته که مثلا من اگه کمکتون نکنم امنیتتون به خطر میفته. وابستگی رو با سرمایه گذاری بلند مدت ایجاد کرده، با اینکه ما یه هزینه‌هایی رو حاضریم تحمل کنیم که بقیه حاضر نیستن، مثل هزینه‌های زیست محیطی، مثل هزینه‌های زمانی، یعنی صبر میتونیم بکنیم. با اینا کنترلی رو که میخواسته به دست آورده. هرچند ممکنه شما ادعا کنی تهش یکیه، هدف یکیه، ولی تفاوت روش مهمه. تو زیرساخت دیدیم، توی منابع هم دیدیم، معادن هم دیدیم، فلزات کمیاب. مثال سوم شاید اصلا از اون دوتای اول مهمتر هم باشه، داستان باتری لیتیومیه. حالا
خودروسازی چین و قصهش رو توی پرده بعدی خورده دقیق‌تر می‌بینیم. ولی اینجا هم کاری که چین کرد این بود که یه طوری وابستگی ایجاد کرد که امروز نه تنها همه خودروسازای برقی دنیا بهش وابستن، بلکه شما برای فردات هم بخوای نیروگاه خورشیدی بسازی، برای ذخیره انرژی نیاز داری به باتری چینی و این یعنی کنترل آینده دیگه. این یعنی کنترل آینده. چه توی زیرساخت دیدیم، تو باتری داریم می‌بینیم، توی منابع فلزیات کمیاب داریم می‌بینیم. بی اشکال نیست، حرفی نیست. ما جنس اشکالایی که به روش آمریکا وارد میکنن و زیاد شنیدیم، آشناس. روش چین هم معلومه که اشکالاتی داره، در واقع به قیمت آلودگی محیط زیست تموم میشه، داره با بدهی‌های عظیم دولتی جلو میره. ضمن اینکه در نمونه‌های مثل برخورد با ژاپن دیدیم که چین وقتی قدرت رو به دست میاره ازش استفاده میکنه، به اون شکلی که دیدیم ازش استفاده خواهد کرد. داستان ما هم اینجا واقعا راستش داستان این که این خوبه اون بده و اینا نیست، واقعا نیست. ما داریم تلاش میکنیم، اصلا خب اونجا نیستیم. حتی اگه اون کار مفید و خوبی باشه ما خیلی کم میدونیم بخوایم حرفو بزنیم. ما اول اصلا داریم تلاش میکنیم بفهمیم که کی چی کار میکنه اصلا و چطوری کار میکنه، تفاوت‌ها رو ببینیم. تفاوت‌های عمیق‌تری هم هست البته، مثل نقش دولت. توی آمریکا دولت سیستم رو طراحی میکنه، دولت تقاضا رو میسازه. سرمایه گذاری و تولید اینا عموماً با شرکت‌های خصوصی بوده. چین ولی دولته. چین بعد از 2008 دولته که 40% GDP رو میاره توی سرمایه گذاری صنعتی و زیرساختی. دولته که کارخونه ساز میشه. یا یه تفاوت دیگه، اون بازاری که آمریکا توش رقابت کرد و بزرگ شد مسئلهش قیمت نبود، به خاطر اینکه اصلا بی رقیب بود آمریکا دیگه. چین در بازار پر رقیب آمد. برای اینکه برنده دنیا بشه، کارخونه دنیا بشه، باید خیلی ارزون تولید میکرد و استراتژی‌های مختلفی داشت. هر دو نهایتاً از فرصتی که به وجود آمده بود استفاده کردن با مزیتی که خودشون داشتن. هر دو تونستن جاشون رو سفت کنن، به این معنی که دنیا رو وابسته خودشون کنن، ولی از راه‌های متفاوت. یکی معمار نظم شد، یکی شد کنترل کننده زیرساخت. آمریکا با تنها گزینه بودن رفت بالا، چین با بهترین گزینه بودن رفت بالا. آمریکا گفت قوانین بازی رو من می‌نویسم، چین گفت ابزارهای بازی رو من می‌سازم. تفاوت‌ها رو می‌بینید دیگه. منتها همه اینا واسه به دست آوردن قدرت اقتصادیه. نصف دیگه معادله قدرت سیاسیه، نفوذ سیاسیه. باید بریم توی یه پرده دیگه ببینیم که این قدرت اقتصادی رو چطوری آوردن رو تصمیم‌های سیاسی کشورهای دیگه اثر دادن. چطوری کاری کردن که هر کشوری که میخواد فکر کنه به منافع اینها هم مجبور باشه فکر کنه. اینجا هم تفاوت دارن، تفاوت ظریف بارز دارن، چون یکیشون ائتلاف سازی کرده، یکیشون شبکه سازی کرده. برای گوش ناآشنای ما ممکنه که اینا خیلی شبیه هم به نظر برسن، ولی در واقع دو تا داستان متفاوتن. بریم ببینیم چطوری. سوال اینه که هر کدوم چیکار کردن که بقیه موقع تصمیم گرفتن منافع این کشورها چین و آمریکا رو هم در نظر بگیرن. تعریف نفوذ سیاسی رو داریم این میگیریم دیگه، یعنی شما کشور بالاخره باید هر کشور بر منافع خودش تصمیم بگیره، اما اگر من یه کاری کنم که کشور شما موقع تصمیم گیری مجبور باشه به منافع منم فکر کنه، به ریسکای منم فکر کنه، یعنی من تونستم یه نفوذ سیاسی موفقی روی شما داشته باشه. چطوری این کارو کردن چین و آمریکا؟ آمریکا گفتیم رفت دنبال ائتلاف سازی، اتحادهای نهادی، سازمانی، پیمان آتلانتیک شمالی، ناتو، ساختار امنیتی که آمریکا منافعش رو در جهان با این تأمین میکنه. یا در اقتصاد نظام برتون وودز یا بانک جهانی یا سازمان تجارت جهانی، نهادهای، یه سیستمای توافقای اقتصادی، مالی، سیاسی، امنیتی دنیا بر اساس اینا باید پیش بره و اینطوری بقیه با آمریکا وابسته شدن. مدل ائتلاف سازی. ائتلاف یعنی چی؟ یعنی عضویت رسمیه، یعنی تعهد متقابله، یعنی قوانین مشترکی داریم همه امضا میکنن، یه جور هویت مشترک برای ما. کشورهای عضو ناتو میدونن عضو ناتو هن، خودشون رو مثل عضو ناتو میبینن، به هم متعهدن، جلسه دارن. آرتیکل 5 میگه که به یکیشون حمله بشه بقیه باید بیان کمک بکنن. این ساختار ائتلافیه. چین مسیرش این نیست. چین ائتلاف درست نکرده. چین سازمانی درست نکرده که کشورها بیان عضوش بشن، همه به هم متعهد بشن. چین شبکه درست کرده. شبکه یعنی چی؟
شبکه این هر کشوری جدا جدا به چین وصله، به هم وصل نیست. پاکستان به چین وصله چون چین بندر ساخته برای پاکستان. کنیا هم به چین وصله چون چین راه آهن ساخته برای کنیا. آرژانتین هم حتی به چین وصله چون لیتیومش رو داره میخره. ولی پاکستان و آرژانتین در هیچ ائتلاف جهانی به هم وصل نیستن. پاکستان و آرژانتین و کنیا عضو هیچ سازمان مشترکی نیستن، تعهدی به هم ندارن. از این تو این فازی که داریم صحبت میکنیم هویت مشترکی ندارن اونطوری که کشورهای ناتو دارن. میدونین توی شبکه چین هستن. پس این سازمان شانگهای چی میشه؟ بریکس چی میشه؟ اینا جنسشون ائتلافی نیست. اینا اون تعهد امنیتی رو که کشور عضو ناتو دارن مثلا ندارن توش. اون تعهد ماده 5 آرتیکل 5 اون واقعیه دیگه، آزموده شده. حالا حداقل تا حالا اینطوری بوده. از اینکه حالا با ترامپ چه اتفاقی بیفته نمیدونیم. یا اتحادیه اروپا قوانین مشترک داره، پارلمان مشترک داره، پول مشترک داره، یه بخش بزرگیش. سازمان تجارت جهانی مکانیزم حل اختلاف داره، تصمیم بگیره لازم الاجراش. بریکس اینا رو نداره. بریکس یک اجلاس سالانه است، یه بانک توسعه‌ای داره که هنوز خیلی کوچیکه، تعهد مقابلی هم توش نیست، توش قانون مشترکی نیست. اینا به این معنی نیست که سازمان ضعیفیه، داریم تفاوتشو میگیم. مثلا برزیل و هند و چین که تو بریکس هستن اینا با هم اختلاف مرزی دارن، سر تجارت با هم رقابت دارن، عضو سازمانن، تعهدی هم به هم ندارن. شانگهای هم همینطور، روی کاغذ همکاری امنیتیه ولی توش هند و پاکستانی عضون که دشمن همن، هند و چینی عضون که سر مرز درگیری نظامی داشتن. این ائتلاف امنیتی نیست، نمیتونه باشه اصلا، یا حداقل فعلا با این وضع نمیتونه باشه. اینا بیشتر یه جور پلتفرمن این سازمان ها، یه جایی که حرف بزنن، حالا عکس بگیرن، نشون بدن مثلا یه آلترناتیوی وجود داره اینا. ولی قدرت واقعی چین از این سازمان ها نمیاد، از اون شبکه وابستگی میاد که کشور به کشور ساخته. توی ائتلاف قدرت از این وسط میاد، از این نهاد مشترک میاد، قانون مشترک. اینا تو شبکه قدرت از این مرکزی میاد که چین، از اون نقطه ای که همه بهش وصلن. اصلا نقطه ها مهمه توی شبکه، نادها مهمه دیگه، گره ها مهمه. چین شده مرکز یک شبکه عظیمی بدون اینکه لازم باشه کسی رو عضو چیزی بکنه. گوادر یه نقطه است، خب یک بندریه در پاکستان که چین ساخته، یک گرهیه تو شبکه‌ای که چین داره میبافه. در یونان یه گره دیگه هست، در جیبوتی یه گره دیگه هست. هر کدوم اینا یه نقطه اتصاله. این شبکه رو وقتی رو خشکی میکشی میشه کریدور، میشه مسیر، میشه راهی که یه جایی میره به یه جای دیگه، همه چی از توش رد میشه، زنجیره ارزش توش تکمیل میشه. کریدور اقتصادی چین پاکستان، کریدور چین آسیای مرکزی. چیزی که وقتی همش رو میذاری کنار هم، یک تعدادی از اینا رو تو اون ویژن چین میشه ابتکار کمربند و جاده. اگر میگیم دنیای بعد از 2008 کم کم به چین وابسته شد، به خاطر اینکه چین سازمانایی مثل ناتو و اینا داشت نبود دیگه، اصلا سلطه نظامی سیاسی نداشت که. اثرگذاریش چطوری بود؟ تجاری بود. کشورها وقتی حجم وارداتشون از چین انقدر زیاد شد، چین تبدیل شد به شریک اول تجاری خیلی از کشورها کم کم و دیگه قابل جایگزین کردن نیست. من بعضی وقتا متوجه میشم، برام خیلی جالبه یه واکنشایی که مثلا یه کشوری مثلا میگه حجم تجارت ما با چین خیلی بالاست، ما نگرانیم، در حالی که یه زوم اوت تک بکنن حجم تجارت همه دنیا با چین بالاست. این نقشه کشورهایی که چین شریک اول تجاریشونه همین امروز. یعنی این اثرگذاری دیگه، شما وقتی بخواید تصمیمی بگیری دیگه کم کم نمیتونی منافع چین رو در نظر نگیری، چه پاکستان در کنار چین باشی چه کانادا باشی اون سر دنیا، چون یه جوری بهش وابستگی پیدا کردی، به کالاهاش، به بنادرش، به مسیرهای تجاریش، به زنجیره تأمینش. مثال صنعت خودرو رو بذار اینجا بیارم، خیلی مثال توضیح دهنده ایه. چین در صنعت خودرو صفر بود، بازارم پر بود از تولید کننده های قدر و تاریخی و اروپایی و آمریکایی و آسیایی و همه بودن، چین نبود، واقعا هیچی نبود. منتها خودروی برقی که آمد، این به نظر رسید چیز تازه‌ایه. مثلا مخصوصا تسلا نشون داد که شما لازم نیست خودرو ساز شاخی باشی که خودرو برقی ساز شاخی بشی، شما اصلا میتونی یه در دیگه‌ای بیای تو. میگن مثل قورباغه پرید، لیپ فراگ کرد. شما موتور وقتی نخوای، موتور احتراق درونی اگه لازم نداشته باشی بسازی،
خب یه مرحله بزرگی رو رد میکنه دیگه. چین هم همین کارو کرد. چین فهمید مزیتش کجاست در صنعت خودرو، وقتشو تلف نکرد. نمیتونه موتور خودروی فسیلی درست کنه. خودرو برقی قلبش باتری هم لیتیوم میخواد. چین به جای اینکه از خودرو شروع کنه، از اون بالا از باتری شروع میکنه. تازه خودش هم لیتیوم نداره، میشه شروع میکنه با اون کشورهایی که ذخایر لیتیوم دارن ولی صنعت پالایش و اسکیل شده و اینا ندارن. با اینا سرمایه گذاری میکنه. در شیلی، در آرژانتین، در استرالیا، در کنگو. قراردادهای بلند مدت مواد اولیه رو تامین میکنه، بعد میاد پالایش و تولید سلول باتری و اینا رو متمرکز میکنه در چین. با یه سرمایه گذاری عظیمی مقیاس تولید رو انقدر میبره بالا که قیمت میفته پایین و اون وقت چینی که معدن نداره، حلقه تصمیم گیری از استخراج تا تولید باتری رو این کشور، این معدندارا رو گره میزنه به خودش و بعد شروع میکنه در خاک چین باتری درست کردن که الان یه چیزی بین 70-80% باتریای لیتیومیون دنیا از چین میاد. یعنی شما خودروساز آلمانی هم که باشی، ژاپنی هم که باشی، ماشین برقی بخوای بسازی وابسته‌ای و نیازمندی به باتری چینی. این وابستگیه که با ناتو به دست نیامده، با سازمان تجارت جهانی به دست نیامده، با هیچ کدوم اینا به دست نیامده. با این به دست اومده که رفته بالا دست رو قبضه کرده و اینطوری روی تصمیمای پایین دست اثر میذاره، منافعش رو لحاظ میکنه. چون شما ممکنه کارخونه خودروسازیت مال خودت باشه ولی وقتی حیاتی در این جزء تو داری از یه جای دیگه میاری، قطعا تو داری از جای دیگه، قطعا ندی، حالا قلبشو داری از جای دیگه میاری، تصمیماش کاملا مستقل، تصمیما رو نمیتونی بگیری. اینطوری چینی که مطلقاً موتور دیزل نمیتونست بسازه، تو خودروی برقی طوری شد که به زور تعرفه و اینا دارن سعی میکنن باهاش رقابت بکنن. BYD که 10 سال پیش کسی اسمشو نشیده بود، بزرگترین تولید کننده ماشین برقی دنیاست، ماشین میسازه به یه قیمتی که رقیبای اروپایی، کشورهای اروپایی باید دیوار بکشن که بتونن ماشینای خودشون بفروشن. آمریکا 100% تعرفه گذاشت رو ماشینای چینی. کانادا 100% تعرفه گذاشت. اتحادیه اروپا تعرفه‌های سنگین گذاشت فقط برای اینکه همچنان بتونن ماشینای خودشون رو بفروشن. با این حال ماشین چینی همچنان ارزان‌تره. بدون این دیوارهای تعرفه‌ای صنعت خودروسازی غرب زیر سوال بود واقعا. این قدرت برای چین، قدرتی که از ترس کشورها از چین نیامده، از نیازشون آمده و این یه تفاوت برجسته دیگریه. بیایم یه خورده مثالا بیرون، یه خورده کلانتر ببینیم. بزرگترین پروژه این جنسی چین، چیزای شبیه سازمان‌های بین‌المللی و فلان، گفتم اون بیارای ابتکار کمربند و جاده، یه سیستمی از کوریدورهای ژئواستراتژیک مختلف، دسترسی به راه‌ها و بندرها و اینا توش مهمه. هر کشوری که تو این مسیر هست خودشو باید تو این سیستم ببینه و باید، یعنی هم باید، هم به معنی این که مجبوره عقلاً، هم به معنی این که موظفه بالاخره وقتی میخواد منافع کشورش رو بیشینه بکنه که تصمیم‌هاش رو وقتی داره میگیره به این پروژه هم یک نگاهی داشته باشه، جای خودش رو اونجا ببینه، چه دوست داشته باشه چه دوست نداشته باشه، بدون اینکه حتی عضو سازمانی باشه، نهادی باشه، یک چیزی باشه که چین محورش باشه. اینا وابستگیه. این ابتکاری کمربند جاده خودش داستانیه که واقعا باید بهش بپردازیم دیگه. فکر کنم دفعه دوم تو این ویدیو هم میگم بیش از 150 تا کشورن، چند تریلیون دلار سرمایه گذاریه برای شبکه‌ای که از شرق آسیا تا آفریقا و اروپا و اینا میره. بزرگترین پروژه زیرساختی تاریخ بشر. حتما باید براش یه ویدیویی بسازیم. ولی حالا همه اینا رو گفتیم، بریم سراغ پرده آخر. سوالی که همه ازش فرار میکنن ولی بالاخره توش گیر میکنن دیگه، که آقا چین و آمریکا بالاخره برخورد میکنن یا نه؟ این برخوردشون اجتناب ناپذیره یا نه میتونن برخورد نکنن؟ یک مورخ یونانی 2500 سال پیش یه چیزی نوشت که سیاستمدارا و استراتژیستا و اینا هنوز بهش فکر میکنن. آقای توسیدیدیس داشت گزارش مینوشت درباره جنگ آتن و اسپارت. شاید در اولین کتابی که به اسم تاریخ نوشته شده در تاریخ بشر، تاریخ نویسی رو داشت اختراع میکرد. شاید تقریبا یه جمله نوشت که الان خیلی معروف شد. نوشتش که آتن و اسپارت جنگیدن به خاطر اینکه آتن شاخ شد، اسپارتا ترسیدن. یعنی بذارید تو بگم، داره میگه که رشد قدرت آتن بود که باعث شد اسپارتا بترسن
و در نتیجه جنگ اجتناب ناپذیر بشه. خیلی الگوی تکراری ها. یه قدرت نوظهوری داره گنده میشه میاد بالا، قدرت مستقر نگران میشه که نمیشه اینا جا باز کنن بیان بالا واسه خودشون، نمیخواد جا بده بهشون، اینجا تنش به وجود میاد. طبیعتاً این تنش ذاتیه. آقای گراهام الیسون استاد هاروارد این الگو رو برداشت، اسمشو گذاشت تله توسیدیدیس. گفتش که من تاریخ 500 سال اخیر رو نگاه کردم، 16 تا مورد پیدا کردم که یه قدرت نوظهوری داره جای یه قدرت مستقری رو تهدید میکنه. 16 بار. توی اینا 12 بار جنگ شده. یعنی از هر 4 باری که تنش به وجود میاد، یه قدرت جدیدی قدرت مستقر رو تهدید کنه، 3 بارش منجر شده به جنگ. مثل آلمان و بریتانیای اول قرن 20، جنگ جهانی اول، مثل ژاپن و آمریکای دهه 30 و 40، شوروی و آمریکا، جنگ سرد که البته خوشبختانه گرم نشد ولی خب چند بار نزدیک بود. بعد ایشون این لنز رو برداشت، باهاش رابطه تنش‌آمیز چین و آمریکا رو مطالعه کرد، کتاب نوشت، دربارش صحبت کرد که این رابطه به کجا میره، آیا این اجتناب ناپذیره یا نه. بعضیا موافق نیستن، بعضیا میگن دنیا عوض شده، اقتصادا به هم گره خورده، جنگ هسته‌ای خطرش هست که یعنی نابودی همه، هیچ کس دیوانه نیست که بره سمت جنگ. ایشون ولی میگه تله توسیدیدیس معنیش نیست که دو طرف میخوان جنگ کنن، حتی معنیش نیست که اینا خیلی بدشون نمیاد، ممکنه خیلی بدشون بیاد، ولی یک سری دینامیک هایی که هست که حتی اگه دو طرف نخوان میتونه بکشدشون به سمت جنگ، به سمت برخورد. ترس هست، سوء تفاهم هست، اقدام پیشگیرانه هست، رقابتی هست که مارپیچ تنش میشه. سوال اینه که آیا رقابتشون ممکنه که ببرتشون به یه جایی که نمیخوان برن؟ بعد برخورد هم داره میگه دیگه، برخورد فقط جنگ نیست، میتونه بدون شلیک یک گلوله هم وارد فاز برخورد و تلاقی بشن. چیزیه که دیگه داره اتفاق میفته، مثل جنگ تعرفه ها دیگه. جنگ تعرفه ها از دور اول ترامپ شروع شد. ترامپ تعرفه زد رو کالاهای چینی سنگین، بعد بالا برد، چین جواب داد، تعرفه متقابل، یه جنگ تجاری شد. دوباره تکرارش رو داریم توی 2025 و 2026 میبینیم. تعرفه ها رو میبره بالا، چین جواب میده. این تلاشه برای محاصره اقتصادی از یه حدیش به بعدی. یا حتی توی تکنولوژی اون اتفاقی که میفته بهش نمیگیم جنگ، ولی برخورد بالایی اون هواوی رو که اونطوری زدن، بزرگترین شرکت تجهیزات مخابراتی دنیا رو، این یه جوری از جنگ دیگه. میگن امنیت ملی در خطره. هواوی داره برای دولت چین جاسوسی میکنه، میذارنش تو لیست سیاه. شرکت‌های آمریکایی دیگه نمیتونن باهاش کار کنن. گوگل اندرویدش رو قطع میکنه. هواوی داره میشه بزرگترین تولید کننده گوشی دنیا که یهو با همچین برخوردی سقوط میکنه. یا جنگ چیپ وار واقعا یه چیز پیچیده. ما یه کتابی رو یه دفعه بررسی کردیم برای پادکست بی پلاس، انتخاب نکردیم آخرش، ولی کتاب مفصلی همین رو توضیح میده. جنگ چیپ چی بود؟ انویدیا شرکتیه که چیپ‌های میسازه که برای در صنعت هوش مصنوعی، برای هوش مصنوعی خیلی مهمه دیگه. اون چیپ‌هایی که چت جی پی تی و مدل‌های زبانی و اینا روی اونا اجرا میشن. دولت آمریکا اومد گفتش که شرکت خصوصی انویدیا حق نداره چیپ‌های پیشرفتش رو به چین بفروشه. این برای انویدیا خبر خوبی نبود. چین بازار خیلی بزرگه، 20 تا 25% درآمد کل انویدیا که بزرگترین شرکت بورس تاریخه از چین داشت میامد. یه تیکه بزرگی از بیزنسش رو از دست میداد وقتی به چین نمیتونست بفروشه. لابی کردن و اینا و گفتن شما بذارید ما یه نسخه ضعیف‌تری بسازیم اونو به چین بفروشیم. بالا و پایین و اینا، آخرش دولت آمریکا پذیرفت، انویدیا هم درست کرد یه چیپای ساده تری رو. بعدی دولت اومد بعد گفت نه اینا هم ممنوعه. باز انویدیا یه دونه دیگه ساخت ضعیف‌تر از قبلی‌ها، دولت اومد اونم ممنوع کرد. این بازی هی موش و گربه ادامه داشت. ولی چین که ساکت ننشسته بود که. چین همون وقتی که انویدیا داشت با دولت آمریکا چونه میزد و اینا، هواوی هم داشت رو چیپای خودش کار میکرد. یه چیپایی که میگفتن هم سطح مثلا 3 نسل 4 نسل عقب‌تر انویدیاست. Huawei's technology, based on our best understanding at the moment, and we have a lot of ground truth there, is probably comparable to an H200. They've been moving quite fast. من تخصصیشو واقعا دقیق نمیدونم، سعی میکنم اسما رو نگم. 3 نسل 4 نسلش هم ممکنه دقیق نباشه، کلیتش ولی درسته. توی مدت چین شروع کرد کار کردن که هی بتونه نسل جدیدتر و تکنولوژی بروزتر چیپ ها رو هم خودش تولید کنه.
اکتبر 2025 یعنی همین دیگه چند وقت پیش مدیر عامل انویدیا رفت توی کنفرانسی گفتش که ما الان دیگه 100% از چین بیرونیم. ما 95% سهم بازارشون رو داشتیم، رسیدیم به 0. گفت من نمیتونم تصور کنم اون سیاستگذاری که به این نتیجه رسیده، گفت این حتما غلطه. اون کسی که این تصمیم رو گرفته نمیتونه فکر کنه کار درستی کرده، چون الان ببین چی شد. انویدیا یک شرکت عظیم آمریکایی میلیاردها دلار درآمد از دست داد. منتها این در واقع مشکل بزرگی نیست. چیزی که اونجا نگفت این بود که این کوچکترین مشکل باشه. شاید مشکل بزرگتر اینه که وقتی چینی‌ها چیپ انویدیا می‌خریدن، آمریکا میدونست که چین چی داره، چقدر داره تو این تکنولوژی و برای چی داره ازش استفاده می‌کنه. یه جور پنجره‌ای داشت به پیشرفت تکنولوژیک چین. وقتی که چینی‌ها از آمریکا نمی‌خرن، نمیتونن بخرن، اجازه نیست بهشون بفروشن، اون پنجره بسته شده. چین داره چیپ خودشو میسازه و آمریکا نمیدونه چینی‌ها دقیقاً کجای کارن. تحریم قرار بوده که چین رو کند کنه و احتمالاً هم کرده، ولی بجز این برده چین رو توی نقطه کور آمریکا، اونم توی یه چیزی مثل توسعه هوش مصنوعی نهایتاً که قرار همه چیز رو عوض کنه، نظامی، اقتصادی، علمی. چیزی که یکی توش عقب باشه تو همه چیه دیگه عقب خواهد بود و آمریکا الان نمیدونه چین کجاست و چین داره تلاش میکنه دور بزنه. نکته بسیار جالب وقتی که انویدیا بالاخره تونست اجازه رو از ترامپ بگیره که چیپ‌های پیشرفته رو که اصلا برای چین طراحی شده بود بهشون بفروشه، به شرکت‌های چینی بفروشه، چینی‌ها میدونید چی گفتن؟ گفتن ما نمیخریم دیگه. گفتن ما دیگه خودمون میسازیم. یا ساختن یا اینکه دیگه نمیخوان وابسته بشن. خیلی نکته جالبیه این. یا نمونه دیگه تیک تاک، یه اپلیکیشنی 170 میلیون کاربر داره در آمریکا، شرکت مادرش چینیه. آمریکایی‌ها میگن نمیشه که این تهدید علیه امنیت ملی. دولت چین داده‌های کاربرای آمریکایی رو دسترسی داره، الگوریتم تیک تاک و اینا دستکاری میکنن، میاد افکار عمومی ما رو روش اثر میذاره. چند ماه پیش چیزای تیکه‌های ویدیوهای خیلی جالبی مهمی از این نظر آمد بیرون، میگفتن که اصلا جوانای آمریکا با اسرائیل مشکل پیدا کردن به خاطر تیک تاک. تقصیر تیک تاک. مثل این دولتی‌های ایران که میگن فضای مجازی ذهن جوانان رو آلوده کرده، باید مدیریت کنیم فلان. هیلاری کلینتون آمده بود میگفت جوانای تحصیل کرده آمریکایی، حتی جوانای یهودی دارن از تیک تاک اطلاعات میگیرن و این یه مشکل جدیه برای دموکراسی. Smart, well-educated young people from our own country, from around the world, they were getting their information from social media, particularly TikTok. That is where they were learning about what happened on October 7th. It's a serious problem for democracy, whether it's Israel or the United States, and it's a serious problem for our young people. خیلی جالب بود. یه خانم دیگه اومده بود، سخنرانی نویس سابق اوباما بود، میگفت تیک تاک داره مغز جوانای ما رو له میکنه با مثلا ویدیوهای غزه و فلان حرفا. دیگه نمیشه مکالمه عاقلانه‌ای داشته باشیم حتی با جوانای یهودی، چون ما هر چی بگیم اونا تو ذهنشون اون ویدیوها رو دیدن. So you have TikTok just smashing our young people's brains all day long with video of carnage in Gaza. And this is why so many of us can't have a sane conversation with younger Jews, because anything that we try to say to them, they are hearing it through this wall of carnage. مثال از دموکرات‌ها زدم و آدم دور اوباما و این نظرم که معلوم بشه چقدر گسترده است. زاویه نگاه می‌بینید کلاً عجیبه. بیشتر از این که با خود موضوع مشکل داشته باشه، مسئلهش با بازتابش در تیک تاکه، در فضای مجازی به قول این دولتی‌های ایران. بر ما خیلی آشناست ولی میدونیم از چه جور نگاهی داره میاد دیگه. همین نگاه رسید به اینجایی که کنگره 2024 قانون تصویب کرد که یا باید این شرکت رو بفروشه، این شرکت چینیه بایت دنس، یا باید تیک تاک رو بفروشه به شرکت غیر چینی، یا تیک تاک رو تو آمریکا میبندیم. و واقعا هم بستن، یه روز بستنش یا چند ساعت، یه روز 24 ساعت اینا بستنش و دادگاه رفت و برگشت و فلان حرفا. گفتن نه پس یه شرکت آمریکایی میاد اینو میدیم به اون شرکت آمریکایی که شرکت آمریکایی کیه؟ یه سری از پولدارای دور و بر حزب جمهوری خواهان، یه سری از دونرای حامیان مالی جمهوری خواه و ترامپ و اینا. گفتن نه تیک تاک که دست اینا باشه اوکیه. حتی گفتن پسر ترامپ و پسر 19 ساله ترامپ گفتن اینو میبریم تو هیئت مدیره این شرکته. اسمای خیلی مهم و حالا عمدتاً معروفی، حالا نگم خوشنام بدنام، آدمای معروفی، آدمای پولدارای دور و بر سیاسی ها اینا آمدن که نمیدونیم چقدر این اسما واقعیه چقدر گمان زنیه، ولی اصل قضیه واضحه. آمریکا نمیخواد یک پلتفرمی که وابسته به یک شرکت چینیه
اینقدر در آمریکا در زندگی شهروندان آمریکا باشه. همزمان از اون ور با چین مشکل دارن که چین چرا داره اپلیکیشن های ما رو در چین میبنده، فیسبوک و اینستاگرام و گوگل یوتیوب و این حرفا رو. ما حق داریم پلتفرم شما رو ممنوع کنیم چون امنیت ملی، ولی شما حق ندارین پلتفرم ما رو ببندین چون آزادی بیان. امیدوارم این به این معنی فهمیده نشه که فیلترینگ کار خوبیه. تکلیف ما این وسط مشخصه. ما در ایران گرفتار بدترین هاییم که قطعا سر تا پاش غلطه. اون داستان دیگری، شفاف بذار بگم، این حرف دیگری. برگردیم به سوال اول. سوال اول چه برخورد اینا یا اجتناب ناپذیره یا نه؟ جواب شاید اینه که برخورد که دیگه چیه اجتناب ناپذیره؟ بزرگوار، برخورد داره اتفاق میفته. در واقع برخورد شروع شده، شکلش با جنگ‌های قبلی فرق داره. تعرفه است، جنگ تعرفه است، تحریمه به جای اینکه محاصره بشه. به جای جنگ سرد جنگ چیپ واره. ببین چقدر دنیا عوض شده. 10 سال پیش شرکت‌های چینی و آمریکایی با هم کار می‌کردن. اپل آیفون رو تو چین درست می‌کرد، شرکت‌های چینی تو بورس نیویورک عرضه می‌شدن، دانشجو میرفت میومد. الان هر معامله‌ای میگن مشکوک، هر سرمایه‌گذاری باید بررسی امنیتی بشه. اپلیکیشن رقص و لبخونی و اینا تهدید علیه امنیت ملیه. این فضای جنگ سردی دیگه. اگه جنگ سرد نیست چیه پس؟ جنگ سردیه که توی زنجیره تامین، توی کد، توی الگوریتم. یعنی سوال درسته نیست که آیا برخورد میشه یا نه. سوال اینه که برخورد کجا متوقف میشه؟ اصلا متوقف میشه یا کجا داریم میریم؟ بذار اینو بذاریم برای پرده بعد. پرده آخرمون در واقع این باشه. برای به کجا میرویم؟ ما یه مدلای تو ذهنمون هست. مدل دو قطبی رو دیدیم، دنیای دو قطبی رو دیدیم، دنیای جنگ سرد، 2 تا بلوک، 2 تا سیستم، 2 تا دنیای جدا از هم رو دیدیم. بعضیا میگن این یه آینده محتملیه. بعضیا میگن به دنیای چند قطبی فکر کنین که هندم توش بالا میاد، اروپا هم مستقل تر میشه، جنوب جهانی قوی تر میشه اصطلاحاً. بعضیا میگن نه، اصلا یک دنیای جدید ممکنه یک مدل جدیدی داشته باشه که ما اصلا تصورم نمیتونیم بکنیم. دو ابرقدرتی که نه متحدن نه دشمنن، نه میجنگن نه در صلحن. این رقابت دائمی ممکنه که یک موقعیت طولانی مدتی بشه. بعد هزینه‌ای باشه که معلوم هم نباشه که کی چطوری فلان اینا تموم میشه. یه چیزی به نظر من مواد یادمون بمونه. ما خب خیلی درباره جنگ جهانی اول گفتیم و خوندیم و شنیدیم و اینا. این زنگش تو گوش من هست همش که قبل جنگ جهانی اول کسی نمیخواست جنگ بشه. یعنی تنش بود، رقابت بود، خیلی هم بالا گرفته بود، ولی همه فکر میکردن همه عاقل‌تر از اینن که بجنگن. بعد یه آدم رده 2 واقعا ترور شد توی شهر درجه 2 و حتی بعد از اونم فکر نکردن که جنگ میشه. پا شدن رفتن تعطیلات تابستونی طبق برنامه قبلی، گفتن اوضاع بده ولی جنگ نمیشه. ولی شد. بعدش یه جور جنگی شد که تا اون موقع بشر ندیده بود. معلوم شد، مجبور شد یه اسم جدید اختراع کنه، بگه جنگ جهانی. از این سر دنیا تا اون سر دنیا کشته بده. 20 میلیون نفر کشته بشه. ما الان میدونیم جنگ جهانی چیه چون 2 بار تجربهش کردیم و اینم میدونیم که تو اون جنگ‌ها هنوز سلاح هسته‌ای نبود و قبل از اون بشر تصوری از این که یک همچین جنگی هم میتونه بشه نداشت. الان هم ما نداشتیم. ما جنگ مستقیم بین قدرت‌های بزرگ 80 ساله نداشتیم. ولی اینا میدونیم کافی نیست. اینکه کسی جنگ نمیخواد، حتی همه سیاستمداران جهان بگن آقا ما واقعا نمیخوایم بجنگیم، این ممکنه کافی نباشه. من چیزی که برام از این ویدیو مونده اینه که یه بار قبلا دیدیم که اینا کافی نبوده و جنگ شده. الان مسیر چی میشه نمیدونیم. تو این ویدیو سعی کردیم مسیری رو که تا اینجا اومدن ببینیم داستانشون با هم دیگه چه فرقی داشته. من خودم الان که یک کم بیشتر میدونم به این فکر میکنم شاید اشتباه بزرگی باشه که فکر کنم یکیش باید مثل دیگری بشه، یعنی یکی باید ببره یکی باید ببازه، شبیه جنگ‌های قبلی. شاید سوال درست‌تر اینه که فکر کنم دنیا میتونه 2 تا ابرقدرت با 2 تا منطق و 2 تا داستان کاملا متفاوت رو بپذیره، تحمل کنه یا نه. میشه همزیستی کرد یا نه. شاید ساختار رقابت یه طوریه که نمیشه، شاید هم یه طوری باشه که میشه. و یه سوال مهم دیگه، ما از چند تا صنعت و حوزه رقابتی مثال زدیم، توی هوش مصنوعی نرفتیم خیلی. اون یه مقداری مفصل‌تر و متفاوته، ولی خب خیلی تکلیف رو روشن میکنه دیگه. اون تکلیفش چی میشه؟ چطوری چه مدلی میشه تصور کرد برای رقابت 2 قدرت اونجا؟
اینا البته سوالایی نیست که جوابشو مثلا ما امروز و حتی امسال منتظر باشیم که پیدا کنیم. شاید سالها طول بکشه، شاید فردا اتفاقی بیفته همه چی عوض بشه، ولی فکر کردن بهش مهمه، چون اینا دنیایی که ما توش داریم زندگی میکنیم. تصمیمایی که این دو کشور میگیرن روی زندگی ما اثر میذاره، واقعا فارغ از این که کجا داریم زندگی میکنیم. درباره این دوتا کشور، هم آمریکا و مسیری که تا اینجا آمده، هم چین و مسیری که تا اینجا آمده، ما خیلی ویدیو ساختیم. اگر کنجکاو هستید پلیلیستاشون رو ببینید.